تمامی صداها توی ویدیویی که در ادامه خواهید دید به وسیله این رکوردر یعنی زوم H6 ضبط شدن. دیدید ویدیویی که ساختم چقدر صدا توش نقش پررنگی رو داره. همین ویدیو رو تصور کنید اما بدون صدا، کلا نابود میشه. میان توی پروداکشن های حرفه‌ای و نیمه حرفه‌ای صدا رو به صورت جداگونه رکورد میکنن که کیفیت بالاتری رو داشته باشن. این رکوردر یعنی H6 هم از این قاعده مستثنا نیست. رکوردر بسیار خوبیه، رقبایی از رولند و تسکم رو داره اما به محبوبیت این رکوردر نمیرسه. من حسام هستم و در ادامه قرار هست که این رکوردر یعنی H6 رو با هم جعبه گشایی بکنیم و در ضمن بعد این نکته رو بهتون بگم که این رکوردر رو من با قیمت 11.5 میلیون تومان به تاریخ امروز یعنی 14 آبان از سایت دیجیکالا خریداری کردم. بپردازیم به جعبه گشایی. اینجا رکوردرهای مختلف از برند زوم رو داریم که هر کدومشون به درد یک کاری میخورن. مثلا رکوردر H1 رو داریم که برای کارهای سبک خیلی مناسبه. میتونید میکروفون رو روش متصل بکنید، خودش هم که میکروفوناش به صورت استریو صدا رو ضبط میکنه و خیلی رکوردر خوش قیمتی هم هست. با قیمت مناسب میتونید اون رو خریداری بکنید. رکوردر H2N رو داریم که به درد کارهای خبرنگاری میخوره. پترنای XY و مید ساید رو داره که میتونید به واسطه این سویچی که بالاش قرار داره اون رو تغییر بدید. نه میخواید دوباره یه پله حرفه‌ای‌تر باشید، اون وقت باید برید سمت رکوردر H4N. درسته رکوردر قدیمیه اما همچنان کیفیت بسیار بالایی داره. دو تا ورودی XLR داره و خودش هم صدا رو به صورت استریو رکورد میکنه مثل رکوردر H1 اما با کیفیتی بالاتر. نه اگر دوست داشتید که صدا رو به صورت حرفه‌ای‌تر رکورد بکنید، رکوردر H6 با 4 تا ورودی XLR که داره به خوبی این کار رو انجام میده. یه مقدار نویزش نسبت به رکوردر H4N کمتره و کلا رکوردر حرفه‌ای‌تریه. میپردازیم به عملکرد این رکوردر. این رکوردر طراحی ارگونومی خوبی داره، همزمان با اینکه بسیار خوش دسته. طراحی صفحه نمایش رنگی اون که به صورت مایل قرار گرفته به کاربر این اجازه رو میده تا در شرایط مختلف بتونه صدای ورودی به رکوردر رو مانیتور کنه. این مانیتورینگ به صورت راحت تری نسبت به ورژن های قبلی صورت میگیره چون که زوم در رکوردر H6 از صفحه نمایش رنگی استفاده کرده و به واسطه همین موضوع کاربر قادره به راحتی و با دیدن رنگ قرمز اودیو لولز از دیستورت شدن صدا جلوگیری کنه. تنظیم گین یا شدت صدا به وسیله دایل ها یا پیچ های تعبیه شده روی قسمت اصلی بدن صورت میگیره. زوم برای جلوگیری از چرخش تصادفی این دایل ها از دیواره پلاستیکی استفاده کرده که خیال کاربر رو از تغییر پیدا کردن ناگهانی لول صدا در طول ضبط راحت میکنه. یکی از ویژگی های جالب زوم H6 وجود پدهای کاهنده صدا در 4 ورودی XLR این رکوردره که باعث میشه در صورت متصل شدن این رکوردر به سورس های با حجم صدای بالا یا به اصطلاح هات کنترل کافی روی اونها وجود داشته باشه. پایینتر از دایل ها دکمه هایی برای فعالسازی کانال های مختلف صدا شامل میکروفون های خود رکوردر که به صورت ماژولار روی H6 متصل میشن وجود داره. حتی امکان تهیه ماژول های مختلف برای این رکوردر مثل میکروفون شاتگان، میکروفون مید ساید و ماژول افزایش ورودی های XLR در اون تعبیه شده و ورودی جک 3.5 میلیمتری هم روی ماژول XY این رکوردر قرار گرفته که در طراحی اون خروجی هدفون و لاین اوت شاهد قرار گرفتن یه رینگ طلایی هستیم که اونها رو به شدت متمایز میکنه.
میشه از این رکوردر ژاپنی به وسیله اتصال پاور بانک به پورت مینی USB قرار داده شده در این قسمت استفاده کرد. درگاه مموری STXC در قسمت چپ این رکوردر وجود داره که به معنی ساپورت اون از مموری‌های SD تا ظرفیت 128 گیگابایت. با برگردوندن رکوردر جایگاه باتری ها رو می‌بینیم که خوشبختانه با وجود 4 باتری قلمی تا 12 ساعت میتونه شما رو همراهی کنه. این زمان در صورت استفاده از ویژگی فانتوم پاور برای تغذیه میکروفون‌های نصب شده به 5 ساعت کاهش پیدا میکنه. این رکوردر یعنی H6 کیفیت بسیار بالایی داره، انقدر متریال ساختش خوبه که اصلا نمیشه هیچ نقطه منفی رو بهش نسبت داد. صفحه نمایشش رو در نظر بگیرید، حالت تیلت شده داره، رنگی، خیلی به درد میخوره. فقط تنها عیبش این درگاه مموری SD شه که خیلی بد دیزاین شده، اصلا در حد زوم نیست. این یه مورد رو قلم بگیرید، رکوردر بسیار فوق‌العاده‌ای. من به همه اونایی که کار حرفه‌ای صدا رو انجام میدن این رکوردر رو پیشنهاد میدم. نکته‌ای که وجود داره اینه که زوم این رکوردر یعنی H6 رو توی سال 2013 معرفی کرده، تا به امروز مشتری‌ها استقبال خیلی بالایی ازش کردن به خاطر همون بحث کیفیتی که بهتون گفتم. انقدری که اومده توی سال 2020 نسخه بروز شده اون همین نسخه بلکی که اینجا داریم رو عرضه کرده. کلا تجهیزات صدا عمر بالایی دارن، اینجوری نیست که لازم باشه اونها رو توی فواصل زمانی کوتاه بروز بکنید. بنابراین اگر قصد خرید رکوردر رو دارید حتما یه نگاهی به رکوردر H6 از برند زوم بندازید که واقعا انتخاب شایسته ایه. خیلی ممنونم بابت نظراتتون، همراهیتون و کامنت هایی که با هم به اشتراک میذارید و امیدوارم که این روند یه روند ادامه دار باشه. مرسی.